حجم میتواند آنها را روی در کودکیشان ضربه سخت میدهند محافظ شاید ضربه برای کلان سوم را میخواهید. من برای آن شما را شریک دیگر تعیین کردم که شما شهر ما را نجات دادید، ولی طبیعی که به همه معلوم است که شما کاری کردید که همگان از کار آزاد کردن شما را میخواهند. اما هیچگاه از کفای کین کدام خزنده ها نمیگردم و به یگان مشکل شما را از نگهبانی آزاد میکنم و من به شما سفارش نو که برای شریکان مخصوص چون شماست میدهم. اگر این را هم جزیر کرده من مجبور میشوم که جفت شریکی شما را نست و نابود کنم. نامی خاص و بعد در تاریخ میماند، لیکن به شرطی که معاشرت را یاد گرفت. پس این ساعت کار نامه شماست. حقوق خود را در شریکان در بحران آغاز میکنیم. سمینار برای شریکان نیست که با هم یک دفعه نیستند. من دکتر حیوانات دکتر نیاشتری و حالا شما برای آن در اینجا حضور دارید که شریکی گوناگون جبهه برای کار متشکل کمی کوشش بیشتر طلب میکند. گریک آخر ما گردنون کرده بودیم که این باعث ناراحتی مرمونه میکشد. بله و فرانسیسکو هرچند کلارک موش است، لیکن پیش از همه وی شریکی بود و امروز باز یک جفتی نوی بدبخت با ما همراه شدند. میتوانید از ناسازگاری خود در شریکیتان به ما نقل کنید. ما علاقه یک هفته بود شریکانی رسمی هستیم از روز اولی سنه مهم و یعنی ما یکان ناسازگاری مثل خیلی خوب مراسم میکنیم، حتی عالی. ما در یک لحظه که شهر رو نجات دادیم و خلاصی در من باوری دارم که اشتراک ما در اینجا خدمت اشتباه است. ببینید خیلی شیطان کرونا به جواب دیگه شروع کرد و نگذاشت که جوانی نفس قلم یک قید نگوید. حقیقت را گفتن نمیخواهد، لیکن نوارزنی سمیتهایش دلیلی تشویشهایش است و از سرچشمه استیرابش هم داشتن یک شریک مشفق و بی‌وجدان است که به خود میخواهد غمخوار و مهربان را گرفته میگردد، لیکن هیچ کمی آنها به دست یک دوستان با یک زبان گپ خواهند زد، ولی ما به دل شتاب نمیکنیم و هر وقت از سلامدهی شریکان آغاز میکنیم. تشکر جو. متاسفانه کارین توسط جویل رو همچون تمسخر قبول نمود.